درود و سلام دا خدمتی سید الشہداء اسلام امام حسین علیہ السلام کی بشر درس آزادی ده. درود و سلام دا خدمتی بابا عبدالعزیز مزاری کی سید الشہداء قوم عذرا است. درود و سلام دا خدمتی ذو ہزارہ شہداء کی برای سربلندی و ابرومندی مردم عذرا شهید شدن، چې د سنگر، چې د کندپشت، چې د را، چې د مکاتب، د هر کورو کنجو کمر دنیا خصوصاً شهدائی کی 20 سال د کوئٹہ بدون گناہ شہید شدن. درود و سلام تمام شہداء را کہ د تاریخ بشر برای آزادی مردم کو، برای آزادی قومای کو د هر کنج دنیا شهادت دادن و امروز خودون چی گوایا اونا برای سربلندی قوم کو شهید شدن. طوره ڈاکٹر علی شریعتی را باز تکرار منم که اکنون شهیدان مردهان و ما مرده ها زنده ایم. شهدا پیامشان را گفتن و ما کرها مخاطبشان هستیم. سرکٹر تورا گفتا شہید ڈاکٹر علی شریعتی ایک سخنرانی روز عاشوراء شریعت ہو رہا ہے. متاسفانه بسیار زیاد شهدا در تاریخ بشر و خصوصا در تاریخ عصر زیاد مردم رفته، کارهایش زیاد مردم رفته، خدمتایش زیاد مردم رفته، قربانیهایش زیاد مردم رفته. یک از اونا شهید حسین علی یوسفی، شہید اسماعیل بلخی مجموعی شعر سے موجود ہے. عبدالخالق ہزارہ و بسیار زیاد شهدا که اگر نامش بگیری از دیگرش نگری بس مثلا ناراض میشه. یک چیز را باید تمام شما توجه شده باشیم که ما خود خورا پیروی امام حسین مگی مگر عملا نیسته. ما خود خورا پیروی بابا مزاری مگی مگر عملا نیسته. ما خود خورا پیروی شهید حسین علی یوسفی مگی و بسیار در تو متراقی داعش منی مگر عملا نیسته. شہید حسین علی یوسفی ہمیشہ بلے کردار زیاد تاکید مکر، خصوصاً مگفت اول کوئی ہر انسان باید صاحب کردار باشه، لیکن امو کسا کی در رأس رهبری قرار نگیره اونا باید کردار داشته باشه. خانه کو میٹنگ کوئی کدا بود اما آدما کیال پروگرام رمشنه و زنده تمام شد و تاکید کدا بود که ازی بات یا اینی قرار شما نمونین یا ما از حزب استعفا میں تمام خدچی وعدہ کرد که نمونین، لیکن دو برابر کدن، 4 برابر کدن، 10 برابر کدن. و حقیقت یعنی میه کہ رہبر نمائندہ اگرچہ دو الگ الگ چیزا، رہبر و نمائندہ اردوی چی
باید الگو باشه، از کردار خو الگو باشه تا که دیگرو پیروی شی کنه. اگر یک رهبر کردار نداشته باشه، اگر یک رهبر اخلاق نداشته باشه، اگر یک رهبر راست نباشه، اگر یک رهبر منفعت مردم را، مفادات مردم را فکر نکنه، منفعت جیب خو را، منفعت شخصی و ذاتی مفادات خو فکر کنه، اون حق نداره که خود خو رهبر بگه یا دیگرو را رهبر بگه. ما بارها ما د سخنرانی تازه کې وغه د پیپلز پارټي بودم. بابا شهید شد، در امامباره نچاری آزرا سوگ گرفت، سخنرانیا شد. ما امونجا گفتم که بابا هر چقدر از ما شما قول کرد، قد قول کو بلی قول کو استه شد، قد قول کو وفا کرد و تا آخری روز را بے قولی نکرد. شما بابا را تمام صبح کردین. میگه ای که پیر قدر دختر بجای شما، نه موتر، نه جایداد، نه ساختمان در ترکی، نه در افغانستان شهرک سازی، نه موترای لوکس، نه ڈالر، نه حساب بانکی، هیچ چیز بجایش نما. همون روز ما در سخنرانی خود امام بار نچاری گفتم که رهبر هر چقدر از ما وعده کرد بله وعده خو وفا کرد و رفت. اینالی اگر مرد دیگرو که خود خو رهبر بنا پیروی کنه. بابا خط جور کرد، چوکاٹ جور کرد و چوکاٹی بابا بسیار مشخص بود. گفت ما منافع از ما منافع مردمه، ما از منافع مردم تیر نمشم. دیدین دیگه نه د امارات پلازای اسلام آباد بنگلا دکان داره، نه د کراچی گیسٹ هاوس داره، نه د لاهور، نه د اسلام آباد، نه د ترکیه، نه د دبی، نه د کابل، نه د مزار. شهید یوسفی هم تمام زور شی بله کردار بود. همیشه مگفت ما سیگریٹ نمیکشم، ما نسوار نمیکشم، حتی که سنگیرک یک بازی جایزه ما سنگیرک هم بازی نمون. وقتی ذکر از یوسفی میشه قوما دل آدم قدر درد میکنه. ما حسین علی یوسفی شهید از ریزگی رفیق بودم. تصادفی ده پیش خانه ما کوچ کردن اینا آمادن تازه کی یہی مر آباد ما. خدا نگاہ کنا سید فاضل موسوی، رمضان شاد، سید حسین بچے، سید برود آغا کے درانی سید آفت آسمان مشہور ہے. ایک دن آخون بود غلب شیلا بلونے میں ہمارے ناصر آباد اتاق داشت. اتاق امزور بلوگ مجم مشدی نقلائق مکدی. یک انسانی بسیار با استعداد بود. یوسفی بارها دباری شکف زدن شده. زیاد پرگویی نمونم. ماو نادر هزاره د کمپاین کونسلری شي بلی شي بسیار زحمت کشی دی کونسلر جوړ شد. وقتی که ما د افغانستان بند بودم چین مذاکراتی قیامات کی بری آزادی میں گپ گیا ایک بلوگ آدما پای پچلک میگا داڑنگا میدد. لیکن شہید یوسفی تاخیر رئیسات سے تاکہ معاملہ را حل فصل نہ کر. شہید یوسفی قدزما تقدیم یکجای 1978 سجدہ جواب افغانستان وقتی حریمو خانه اکرمی آری رفتی حریمو خب بسیار کنو گبا مشترک داشتی. شہید یوسفی دو نقل ہمیشہ از ما کوشش میکرد. ہمیشہ تذکر دادم، بعض تذکر میدم. گفتم شریعتی چیز کل گفته دتای او جون مرگ خدا اور بیامرده مرا جون مرگ میگفت او جون مرگ
اما نقل شهید سپیر کنو نقل شریعتی رکنو ما گفتم نن شریعتی گفته کی سیل امده دنیا را سیل گرفته خانه را ویران کرده مردم را سیل برده نلغگور را سپیدار را سپیدار را پیرار جوانا را یک نفر بلند غنڈی بال شده استشده افتخار منا مگه ما حتی از دست سیل کالای ما ترم نشده یہ افتخار نیه که تو خود از سیل نجات دے یہ افتخار نیه تو چند دیگر نجات دے اصول زندگی صفی شهید صفی ولی نمزی گپ بود که تو چند دیگر نجات دے اونو که تو انسان گفته میشه تو تنها خود خود نجات دے خرم جل قضا برو و یک نقل دیگر که بارها قدشم نقل کردم زن کالاشوی با زرگو کابل کی بودی عالم شاید باشه اما غریبای شی خانه سرمایه دارا مرفت کالا مشش بزنا بجای زی که مزدوری بیدیا نقلای زیره غوث زلمه از برنامه جوانه ها مکد یگو محمد زی بود ای خاتونو را از نزدیک گوش کدد تخنه خودون چم شاید از درگو کالا شوی مکد او محمد زی افسانه های مظلومیت یا زرگو را بسیار قدر نوشته کدد داستانه های کوتاه دواری حضره بسیار قدر نوشته کدد او مگوت وقتی که خاتو بیچاره کالا را موشه دا غسل خانه امو پندکی خوازنه از شاخ چادر خونان خوش کبورنه امور مخره که خلاص میشه دو ایتا سنجی کده بر میشه دل چه خوشه که مارا خونده خانه کرای کالا ششتون نمی دیا مگر خونده خانه مگر تی او هزاره او زنی هزاره یک انگوشتری تلا دا غسل خانه بودو کجاشت دیگه خاتونو هم سنچه خود لق سیل نکی انگوشتریش که دیش چی چلی تر مگه و خاتون یازه بیچاره قسم قرآن منا اونجی بچای ششته تی پیسے کالا شوی میرے مو کتابچہ یعنی کاپی میں اخرا اسکول گفتا یا کاپی بری کتابچہ بری یا دیگر نہیں وقت دل ازی خوش ہے کہ ما مورم میرے بچائے خدمت کتابچہ یا کاپی میں اخرا مگر وہ خاتون بجائے زی کرائے بدا دا تومہ دی انگوشتری تلا خاتون دو مئی کشک کده چمقو کنده خوش کی خالی از خنه خبرنا دیگه خاتونو دا پالی شتا مگر چری تر کدی مگر نون کو ازرر کی پیسہ میں قوما اینی تر درداد دلی سفیبت کہ ہمیشہ ہمارا مگت نقل کو بچہ نقل کو ہم کالا شوئر نقل کو جو نمر ہم کالا شوئر نقل کو قوما احساس کلوے دشت شہید سفی دباری سے کلو کا باب تے ہمیشہ تکراری بکتے یک انسان ہے بلی یک انسان ہمیں ہمیشہ مخوبیائی شرم ہے مگر خیرو کہ دا حزب ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی نام یہ سفی دا سوگند یاد مسود قسم خوردو یاد مسود کے وقت انتخابات مسود میں نظم و دخول شہید سفی قسم خوردی پورا رہبر خط قلم بلیش خط زد گفتگا نام یہ سفی را ندی مگر ازو یہ سفی گم نمشا یہ سفی زندہ ہے دل تمام دنیا زندہ ہے ومو بلے مو واجبہ کہ مو ہر شہید خورا سال روز سے بگری یاد کنی تاکہ دگرو ہم بفاما کی اگروز اگر مو بلدین جب قوم قربان شدی مور ہم مردم یاد منا یدو تورارا ہمیشہ ہمسکے شمو السید سفیرہ مگم کیا خود کردار خود چی کردار بود ہر کس کی پیروی کردار شہید سفیرہ نمنا او پیروشی نیا مد ایک جلسہ گفتم کہ ازو بعد از ما مردم خشیم کرد دویم گب یعنی ہے کہ شہید سفی مگر رہبر باید کردار داشته باشه حالا که تفصیل بورم کی چی رنگ کردار داره بس مردم دا خود مخواه خدا تمام شمار نگاه کنه سلامت باشین امیدوارم که دو طوره را شهید سفی تمام ما یاد بگیریم